با عرض درود و سلام گرم به شما عزیزان، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که هر جا هستین شاد و تندرست باشید. خب همونجوری که برنامه قبل رو دیدید در رابطه با چگونگی مراقبت از بدن و روح و جسممون در زمان فعلی که در حال جنگ و اعتراضات و شرایط خاصی هستیم صحبت کردم که مورد استقبال همه شما عزیزان قرار گرفت و خوشبختم که در این ایامی که قرار داریم اینترنت و همه تماس‌ها قطعه، لااقل این برنامه صدای سلامت را به گوش شما عزیزان میرسونه و امیدوارم که در ایام پیش رو شاهد تحولات خوبی در کشورمون باشیم و بتونیم به سلامتیمون بپردازیم. در این برنامه در رابطه با این که چه عوامل جلوی پیاده‌روی ما را بگیرن صحبت میکنم که امیدوارم این برنامه را به دوستان آشنای خودتون معرفی بکنید و آنها هم بتونن در سلامتی سهمی داشته باشن. خب همونجوری که مصدر هستین، در این روزها متاسفانه کشور ما در شرایط بسیار حساسی قرار داره و تنها چیزی که شاید در اولویت مسئولین و این فرماندهان و رهبرم که نداریم، هر کی بخوایم بگیم قرار نداره، موضوع سلامت شما عزیزانه. به همین لحاظ من با توجه به اینکه مدتی به مسائل متفرقه نظام سلامت و مدیریت اون پرداختیم، باز میخوام برگردم به مسائل مدیریت سلامت و از اونجا که در خرداد ما چه این برنامه باشه نباشه، چه من با شما در تماس باشم نباشم، این تعهد ما برای سلامتی همه ما هموطنان است که هر سال از اول تا آخر خرداد ما روزی 10,000 قدم پیاده‌روی بکنیم. به همین دلیل من در این برنامه میخوام بگم چه مشکلات و عواملی از این پیاده‌روی جلوگیری میکنن و شما چجوری اونها رو بایستی مدیریت بکنید که بتونید به زودی در اول تا آخر خرداد ما این کارزار رو شرکت بکنید. این 6مین سال این کارزار است که خوشبختانه با موفقیت با حضور هزاران هموطن در سراسر دنیا و مخصوصا کشور عزیزمون ایران انجام میشه و باعث افتخاره که تونستم اینو 5 سال پیش شروع بکنیم و امسال وارد 6مین سالش میشیم. فقط در اینجا میخوام از قول هموطنانی که در خارج هستن و به خاطر این قطعی اینترنت و مشکلات عدم تماس با شما عزیزان سلام و درود این عزیزانی که هر هفته در تظاهرات میبینم به شما برسونم. واقعا 10 نفرشون گفتن به خانواده ما هم سلام برسون. بینندگان عزیز، پدر مادر خواهر و برادر عزیز، بچه‌های شما، فامیل شما در خارج وضعشون بد نیست، نگران نباشید. اینجا همه چی رو نظم و اصول پیش میره. مشکلی هم خدا نکنه برای کسی پیش بیاد، هم دکترش هست، هم بیمارستانش هست، هم قانون هست، همه چیز اینجا رو اصول پیش میره و هرچند سخت دلتنگی و عدم تماس با عزیزان میتونه مشکلات روحی زیادی رو برای شما عزیزان با وجود بیاره، ولی خب چیکار کنیم؟ متاسفانه این حکومت و این وضعیتی که ما درش هستیم مقصرش این حکومته و امیدواریم که به زودی سرنگون بشه. پس از همینجا سلام درود هموطنان زیادی لااقل در بریتانیا را من به شما پدر و مادر عزیز میرسونم. با خیلی هاشون در تماسم، در تظاهرات همدیگر میبینیم و همچنین به خانواده عزیزم، برادران و خواهران عزیزم، مخصوصا 2 خواهر عزیزم فاطمه و سوسن عزیز به نیابت از همه هموطنان دیگه درود میفرستم که همه شما خوشبختانه بیننده این برنامه هستید. خب امیدوارم که در هفته ها و ماه های آینده شاهد صلح و صفا در کشورمون باشیم. شک نکنید که این حکومت رو به سرنگونی است و یه جمله هم به این مزدوران و بسیجیانی که هنوز سر چهارراه‌ها مردم رو اذیت میکنن، مزاحم زن و بچه مردم میشن. شما فراموش نکنید که روزهای آخر شماست و در حکومت آینده با رعایت اصول قانونی و وجود کسانی مثل خانم دکتر شیرین عبادی در رأس دوره عدالت انتقالی شماها نمیتونید در برید. شاید چند تا از سران شما برن افغانستانی جایی قایم بشن، ولی اکثر شماها بایستی سزای اعمال زشتتون رو
و فشارها و ظلمهایی که به این مردم کردیم پس بدین. پس هنوز تا دیر نشده راهتون رو جدا بکنید، چرا که برای جلوگیری از خطاهای بیشتر هیچ وقت دیر نیست. در واقع شماها به آخر خط رسیدین و امیدوارم که آگاهیتون بالا بره و دست از مزاحمت و اذیت و آزار هموطنان خودتون بردارید. شمایی که این مسئولین و این آخوندهای بی سواد و بی وطن صدها سال در گوش شماها خوندن که آب روی حسین بستن، لشکرش رو محاصره کردن، اصغر و اکبر و غیره تشنه موندن. حالا میبینید که همون افراد 90 میلیون رو در محاصره قرار دادن و 90 میلیون هموطن خودشون رو با تمام دنیا قطع ارتباط کردن. 10 میلیون نفر بیکار شدن، چه به خاطر این جنگی که حکومت بر ما تحمیل کرد و چه به خاطر قطع اینترنت و تلفن و تعطیلی ادارات و دانشگاه و مدارس. و اون تعداد سیم کارت سفید هایی هم که دارید، مسئولین حکومتی اتفاقا همونها هستن که اکثرشون جاسوسن و مطالب و علیرغم اینکه شما اینترنت رو روی مردم بستین، همونها گزارش هاشون میدن. پس این مسئله را بایستی یکم اگه عقل هنوز در وجودتون بود بایستی اینو تمام میکردین. مردم به آزادی نیاز دارن، مردم به زندگی نیاز دارن، مردم به صلح و صفا نیاز دارن که شما آنها رو گروگان گرفتید. دور نیست روزی که تمام اینا تمام بشه مردم عزیز و شما مثل سایر کشورهای دنیا با تمام منابع، استعدادها و تالنت هایی که در کشورمون دارین زندگی خوب و مرفهی داشته باشید. خب بعد از این مقدمه برگردیم به موضوع اصلی ما. ببینید دوستان، در اینکه فواید پیاده‌روی چی هست من 10 برنامه داشتم. حتما امیدوارم به آرشیو برنامه‌های روزکلینیک کسانی که دسترسی به اینترنت دارین رجوع بکنید و با این سرچ ساده فواید پیاده‌روی 10,000 قدم در روز میتونید پیدا بکنید برنامه‌هامون رو در آرشیو ایران فردا و همچنین خود روزکلینیک پرفورمنس فیزیوتراپی. و بدونید که با پیاده‌روی شما میتونید اکثر مسائل سلامت و مدیریت بکنید. با همین یه جمله میخوام فواید پیاده‌روی را ببندم، چرا که در اینکه پیاده‌روی برای دستگاه اسکلت، برای قلب و عروق، برای دپرشن، برای استرس، برای بیماران نورولوژی، برای خانم‌های حامله، برای افراد مسن، در اینکه چقدر فواید هست من در این برنامه نمیخوام بپردازم. همتون با مقالات و اطلاعاتی که بهتون دادم به این واقف هستید و به همین دلیل هم هست که هزاران نفر در سال نه تنها طی خرداد ماه روزی 10,000 قدم پیاده‌روی میکنن، بلکه در سایر اوقات سال همچنان به پیاده‌رویشون ادامه میدن، چرا که با انجام اون 10,000 قدم در روز در طی یک ماه بدن شما عادت میکنه، پاهاتون عادت میکنن، مغز شما عادت میکنه، یک پترن و یک در واقع موضوعاتی در قسمت نوروساینس و مغز ما اتفاق میفته که ما اگه 4 روز پیاده‌روی نکنیم بدنمون یه جوری کلافه است. به همون خاطر ما عادت میکنیم به از چه بهتر که به کارهای خوب مثل ورزش و پیاده‌روی عادت بکنیم. خب مشکلاتی که میتونه پیاده‌روی را تأثیر بذاره و نذاره ما به اندازه کافی و خوب پیاده‌روی بکنیم زیاد هستن. من به طور مختصر به اینا میپردازم. اولینش کفش و یا فوتویر هست. در واقع کفش مناسب، اندازه مناسب، نوع اون خیلی مهمه. از همه شما عزیزان تقاضا میکنم برای پیاده‌روی میرین حتی 10 دقیقه یه ربع هم با کفش به قول معروف ما نمیدونم کردی یا فارسی میگفتیم کفش گیلاسی یا کفش پلوخوری به قول معروف نریم برای پیاده‌روی. یک کفش کتونی ورزشی بپوشید و اگه احیانا کفشتون پاره است، بزرگ، کوچک، حتما سعی کنید یک کفش مناسب بگیرید. لزومی هم نداره پول خیلی زیادی بدین، یک کفشی که پاتون توش راحت باشه. و اگر هم بعضی از عزیزان پول ندارن حتی کفش بخرن با این توجه به وضعیت فعلی، یک کفش پوش هایی هست که خیلی ارزونه، تو تمام کفش فروشی هست. هر 5-6 ماه یک بار این کفش پوش های کفشتون رو عوض کنید، با قیمت خیلی خیلی پایینی میشه اینا رو خرید. در لندن به طور مثال 50 پنس یه جفتش. اینها رو که عوض بکنید، چون کفش پوش ساییده میشه بعد از مدتی و باعث مشکلاتی زیادی میشه. همونجوری که اشاره کردم اندازه کفش خیلی مهمه. بعضی خیلی کفش بزرگ میپوشن، بعضی خیلی کوچک میپوشن. و پس اولین موضوع
یا عامل جلوگیری از پیاده‌روی مناسب کفش هست. موضوع بعدی اضافه وزن هست که خیلی از مردم به خاطر اضافه وزن نمیتونن به اندازه کافی پیاده‌روی بکنن. برای شما عزیزان ما برنامه مختلفی داشتیم، یکی دو سه تا برنامه فکر کنم برای چگونگی کاهش وزن بدن، ولی باز هم به طور خلاصه توصیه میکنم شماهایی که وزن اضافه داری و با خاطر اون نمیتونید پیاده‌روی بکنید، به این متد میتونید پیاده‌رویتون رو زیاد بکنید. در روزهای اول فقط پاشید سر پا وایستید، 5 دقیقه سر پا وایستید، بعد بکنید 6 دقیقه، 10 دقیقه، هر روز 10 دفعه برای مدت 4-5 دقیقه سر پا وایستید. بعد همون موقعی که سر پا وایستادین وزن بندازین رو پای راست، پای چپ. در همون داخل خونه در طی چند روز بعدش 5 دقیقه پیاده‌روی بکنید. شما شک نداشته باشید با همین منوال و همچنین مراقبت از تغذیه خودتون، کافیه شما روزی 2-3 قاشق غذا از هر بشقاب کمتر بخورید. حتی بهتره اون 3-4 تا قاشق رو دور بریزید ولی توی شکمتون نریزید. و سایر مسائل روش‌های مختلف تغذیه و کاهش وزن که در برنامه بهش اشاره کردم. و همچنین این متدی که گفتم، سر پا وایستادن و 5 قدم یا 5 دقیقه 10 دقیقه توی خونه پیاده‌روی کردن یا تا سر کوچه رفتن و اومدن، این باعث میشه که مفاصل، ماهیچه‌ها، تاندون‌ها، لیگامنت‌های شما قوی بشن، قدرت قلب و دستگاه تنفسی شما بالا بره و شماها بتونید که پیاده‌رویتون رو افزایش بدید. و کسایی هم که مشکلات بیماری‌های خاصی دارن که نمیتونن پیاده‌روی کنن، باز به همین منوال شما لازم نداره 2 ساعت پیاده‌روی بکنید. شما با همون 5 دقیقه شروع بکنید. من صدها نفر را دیدم، پیام دادن، شنیدم که از 5 دقیقه پیاده‌روی شروع کردن و الان 1 ساعت پیاده‌روی میکنن. این از موضوع اضافه وزن. موضوع بعدی یه سری ناراحتی ها در ناحیه مچ پا، زانو و ران هست و همچنین کمر که باعث جلوگیری پیاده‌روی میشه. در عزیزانی که ناراحتی مچ پا دارن، مخصوصا در افراد مسن، مهمترین دلیلش دوستان کوتاهی پاشنه آشیل یا تاندون آشیل پای شما هست. پس حتما کششی های اونو انجام بدین. در 80-90% افراد بالای 60 سال تاندون آشیل کوتاه میشه و به همون خاطر شما دورسی فلکشن یا خم کردن پا به بالا را نمیتونین انجام بدین و به همون خاطر موقع راه رفتن اذیت میشین، فشار میاره به مچ پاتون، به زانوتون، به رانتون، به کمرتون. پس حتما کششی تاندون آشیل رو که شما اینجا عکسش هم میبینین انجام بدین. بدون تردید بعد از 2 هفته متوجه میشین که چقدر احساس سبکی به پاهاتون دست میده. و همچنین تقویت ساق پا یکی از دلایل دیگه برای پیاده‌روی است که برای اون هم میتونین پاشنه هاتون رو بیارین بالا و برین پایین. با 2 دفعه 10 تایی در روز شما بعد از 2 هفته مقاومت اون بافت ساق پاتون اونقدر بالا بردین که تا 1 ساعت میتونه پیاده‌روی بکنه. موضوع بعدی، البته من خلاصه میگم، مسائل زیادی هست که در کف پا، مچ پا و یا سایر اندام ها میتونه باعث کاهش پیاده‌روی بشه، ولی برای اطلاعات بیشتر و آسیب هایی که دارین حتما به سایت ها و آرشیو مراجعه بکنید و همونها را میتونید بعد از 2-3 هفته نتیجهش رو ببینید. محل یا ناحیه بعدی زانو هست. خیلی از عزیزان ما در مخصوصا خانم های عزیز از 50-60 به بالا همه آرتروز زانو دارن که این خودش جای تأسفه و نشون دهنده عدم خرد و مدیریت این مسئولین بی سواد کشور ماست. چرا که یک زانو اگر از اون خوب مراقبت بشه و اطلاعات و مطالب علمی خوب به ما داده بشه از جوانی، ما میتونیم تا سالیان سال از این مسائل و مخصوصا آرتروز زانو پیشگیری بکنیم. ولی به هر حال اگه شمایی که آرتروز زانو دارید، برید تمرین های زانو درد ما را ببینید. با یه سری تمرین های خیلی ساده مثل این که روی یک صندلی بشینید، پاتون رو بیاریم بالا و پایین، همین رو 2 هفته انجام بدید، ببینید چقدر تأثیر میذاره. یا روی صندلی که نشستید بشینید پاشید، بشینید پاشید. اینو 20 دفعه در روز انجام بدین که اما حالت اسکواته که بارها گفتم نه تنها برای تمام مایچه‌های پا خوبه، بلکه حتی برای پیشگیری از
بیماری‌های نورولوژی مثل آلزایمر و پارکینسون، اینجور مسائل هم تأثیرات بسزایی داره که تحقیقات همین 2-3 سال پیش ثابت کردن. پس با اون حرکت صاف و خم کردن زانو و نشستن و برخاستن از روی یک صندلی، حتی اگه نمیتونید دستگیر صندلی را بگیرید، پاشید، بشینید، دوستان مهم اینه که شما شروع کنید و تا موقعی که شروع نکنید متوجه تأثیرات تمرین نمیشید. من بارها گفتم 25 سال خوشبختانه با تمرین هزاران بیمار رو خوب کردم، چه در داخل مطب و چه از راه دور و چه از طریق همین برنامه ها. پس لطفاً شمایی که تا به امروز متوجه تأثیرات بسیار زیاد تمرین درمانی نشدین، لطفاً همین 4 تا تمرین رو برای زانوتون انجام بدین، یا همون سر پا وایستادنی که برای اضافه وزن گفتم، کسایی که زانو درد دارن پاشن روزی 5-6 دقیقه 5 دقیقه سر پا وایستن، تأثیراتشون رو خواهید دید. و یک نکته دیگه برای زانو خیلی حائز اهمیته، حرکت دادن کشکک زانوست که بارها در این برنامه ها نشون دادم. کشکک زانو وقتی دچار التهاب میشه، دچار فرسودگی میشه غضروفش، دیگه موقع خم و راست کردن زانو فشارهای زیادی، دردهای زیادی به زانوتون وارد میکنه که شما نمیتونید راه برید. و همه اینها برای بیماری آرتروز هم هست که باز با این تکنیکایی که الان اینجا میتونید حتی خودتون انجام بدین، میتونید نتایج بسیار زیادی به وجود بیارید و بتونید بیشتر پیاده روی بکنید. موضوع بعدی برای پاها کششی های خاصی هست که برای پاشنه آشیل گفتم، برای ران خیلی حائز اهمیته. ببینید دوستان، بعضی از مایچه ها کوتاه میشن، بعضی ها ضعیف میشن، بعضی ها نیاز به تقویت دارن، بعضی ها نیاز به کششی دارن. بر مبنای اینها که امیدوارم پیش همکاران فیزیوتراپیست برین و یه معاینه‌ای داشته باشین سالی 2-3 دفعه، معمولا مایچه پشت پا همیشه کوتاه میشه و اون هم باعث عدم صاف شدن زانو میشه، یعنی نمیذاره زانوتون خوب صاف بشه و بعد پیاده رویتون رو مختل میکنه. پس کشش پشت پا رو که باز اینجا عکسش رو میبینید انجام بدین هر روز و شاهد نتایج بسیار زیادی خواهید شد. موضوع بعدی، ران اکثر مردم دچار آسیب و التهاب و فرسودگی میشه در سنین بالا و یا در اثر آسیب‌های ورزشی و تروما و غیره، که اون هم باز با انجام 4 تا تمرین که یکی از آنها که خیلی حائز اهمیت، نشستن روی صندلی، بعد پا رو پای دیگه انداختن و یکی زانوتون رو اول به پایین فشار میدین و بعد هم میرین دستتون رو به طرف پاهاتون میبرید که عکسش اینجا میبینید. ببینید دوستان، من هزاران تمرین بلدم ولی 5 تا 10 تا تمرین رو برای شما در این برنامه گفتم. اولا که همه شما اینا رو انجام بدین، حتی افراد سالم هم باید اینا رو انجام بدن و مخصوصا بعد از پیاده‌روی باز این کششی رو انجام بدین. ولی شماهایی که ناراحتی مچ پا، زانو و ران دارین که نمیذاره شما پیاده‌روی بکنید، این 4 تا تکنیک رو انجام بدین و نتیجهش خواهید دید. من حاضرم شرط ببندم هر چی که دوست دارین واقعا 2 هفته این تمرین رو انجام بدین، نتیجهش خواهید دید و بعد اون موقع میتونید با توجه به اون برنامه‌ای که گفتم از 5 دقیقه پیاده‌روی شروع کنید، بعد 10 دقیقه، بعد 15 دقیقه، بعد 20 دقیقه تا 1 ساعت پیاده‌روی که حداقل زمانی هست که نیازمند مدیریت سلامت ماست انجام بدین. موضوع بعدی، کمردردهای زیادی هست که خیلی ها تا به محض اینکه کمردرد میگیرن دیگه تمام فعالیت هاشون رو راکت میکنن، قطع میکنن و همون باعث مشکلاتی میشه. درسته وقتی بیماری آسیبی دارین، مخصوصا در اون 1 هفته اول استراحت لازمه، ولی هر آسیب دستگاه اسکلت که بعد از 5-6 روز استراحت ادامه پیدا بکنه، شک نداشته باشید که اون مثل زهر میمونه برای بدن شما. اون باعث تخریب بیشتر بافتا میشه. بافتا دوستان، مایچه ها، تاندون ها در طی 2 هفته تا 40% میتونن ضعیف بشن به خاطر عدم حرکت. پس بعد از 5-6 روز استراحت و مراقبت های اولیه بایستی باز به حرکت برگردیم که همین حرکتی که در این برنامه گفتم و پیاده روی مخصوصا برای اکثر این آسیبا خوبن. 2-3 سال پیش در طی کارزار 10,000 قدم یه بحثی داشتیم در رابطه با پیاده روی و آرتروز زانو که خیلی برنامه خوبی بود. دوستان
به اشتباه به شما گفتن برای آرتروزان پیاده‌روی نکنید. اگه میخواین بدنتون صدمه نبینه، آرتروزتون در طی 6 ماه 10 برابر بدتر نشه، شما بایستی حرکت بدید اون زانو رو. اگه میخواین آرتروز رانتون وخیم‌تر نشه، بایستی اونو حرکت بدین. اگه میخواین قند و فشار خون و بیماری‌های نورولوژی و همه اینها رو مدیریت بکنید، بایستی پیاده‌روی بکنید. پس به مسائل نورولوژی و پیاده‌روی، قلب و عروق اشاره کردم و تأثیرات پیاده‌روی. مهمترین تأثیرات پیاده‌روی دوستان برای این بیماری هاست، علاوه بر دستگاه اسکلت که خیلی به پیاده‌روی در واقع وابسته است، چون پیاده‌روی دوستان همه این بافت‌ها رو حرکت میده. وقتی شما پیاده‌روی میکنید، تمام بافت‌ها، مایچه‌ها، استخوان‌ها، تاندون‌ها، مفاصل، دستگاه قلب و عروق، دستگاه تنفسی، دستگاه نورولوژی، همه اینا فعال میشن. ببینید من الان اینجا نشستم، اکثر این دستگاه‌ها استراحت میکنن. وقتی همین پاشم سر پا، مغز، قلب، عروق، تنفس، همه اینا کار میکنن، چرا که بایستی اون پا رو سر پا نگه دارن، حالا یا با خونش، با مواد غذاییش، با دستگاه عصبیش، با تنفسش و یا با مایچه ها و مفاصلی که کار میکنن، با سیستم رفلکس ما، با دستگاه حس عمقی ما. صدها بافت وقتی شما پا میشین سر پا فعال میشن، در صورتی که الانی که نشستم همه استراحت میکنن. وقتی لم دادین، دراز کشید، همه اینا استراحت میکنن، فعال نیستن. و بدن ما هم به فعالیت نیازمنده و با فعالیتی که بدن ما زنده میمونه. پس امیدوارم همه این نکات رو رعایت بکنید. این تأکید رو بکنم که برای کمردرد بعد از یک هفته حداقل نیم ساعت پیاده‌روی لازمه تا شما کمرتون خوب بشه. دوستان وقتی پیاده‌روی میکنید، مثلا دستاتون هم حرکت بدین، تمام ستون فقرات لوبریکیت میشه، در واقع اون مفاصل حرکت میکنن، چون وقتی پا میره جلو ستون فقرات به مقابل میچرخه و برعکس، و باعث نرمی و کاهش فشار روی ستون فقرات میشه. بافتا به فعالیت برمیگردن و اون موقع است که بدن شما میتونه خودشو ترمیم بکنه. ببینید ما باعث شرایطی فراهم بیاریم که بدن بتونه خودشو ترمیم بکنه. و پیاده‌روی دوستان بهترین، سالمترین، مجانی، بی هزینه و مفیدترین ورزشی که من بارها و بارها رو تأکید کردم و شک نداشته باشین که با رعایت این مسائلی که گفتم، تمام اینا رو میتونید با خوبی مدیریت بکنید و آماده بشید برای کارزار 10,000 قدم در روز در خرداد ماه و برای ادامه مبارزات. دوستان ما بایستی سالم باشیم تا بتونیم این رژیم ضحاکی را سرنگون بکنیم، هرچند چیزی ازش نمانده، ولی نیازمند مبارزات بیشتره و امیدوارم که همه شما با همت، با شجاعت همچنان به مبارزات خودتون ادامه بدین، همچنان مراقب سلامتیتون باشید تا با بدنی سالم، با مغزی سالم بتونیم این حکومت رو سرنگون کنیم و اون موقع به آبادی و بازسازی کشورمان رو بپردازیم که نیازمند تک تک ما هاست. ایران مال همه ما هاست و نگاه نکنید این روزا این 4 تا بسیجی میان با 100 نفر 200 نفر سر چهارراه هیدر میکنند. نگران نباشید، اینها با خشم 90 میلیون ایرانی شجاع روبرو خواهند شد و اون موقع است که همه اینها در سوراخ موشا گم میشن و یا از سر راهمان برداشته خواهند شد. شجاع باشید، نترسید، مراقب سلامتتون باشین. تا برنامه بعد و هفته بعد شما عزیزان به خدا میسپارم. شب و روز خوش. خدا نگهدار. پاینده ایران.